اتاق ازمیر رو دیگه باز کن. میخوام بگم که زویا بیاد اونجا. اون باید با ما زندگی کنه. من امروز با خانداداش صحبت میکنم. بعدم به خاطر سمیر هی بالا و پایین رفتن برام خیلی سخته. میدونی که نوت تو این خونه است دیگه. جلوی چشماته. حالا بالا باشه یا پایین چه فرقی میکنه؟ پدر جون، این چند تا کاغذ امضا کنی. بفرمایید. باشه. آخه دخترها باید با خانواده شوهرشون زندگی کنن. خونه اصلی زویام خونه ماست. خونه اصلی زن جاییه که شوهرش هست. وقتی ازمیر زنده بود اینجا جایی نداشت. حالا بیاد چی کار کنه؟ مادر جون راست میگن پدر جون. شما یه بار از زویا بپرسین حالا که بیوه پسرتون شده میخواد بیاد توی این خونه زندگی کنه یا نه. منظورت از این حرف چیه؟ خب منظورم اینه پدر جون، زویا الان مثل من و مادر جون که اهل خونه داری نیست. تحصیل کرده است. از کجا معلوم شاید دیگه علاقه‌ای به رابطه قبلیش نداشته باشه. نایلا بیا اینجا. چند بار باید بهت بگم قبل اینکه دهنتو جلوی پدر جون باز کنی 10 بار فکر کن. مگه چی کار کردم؟ این مزخرفات چی بود جلوی پدر جون گفتی؟ مگه دروغ میگم که انقدر داری از روی عصبانیت سرخ و سفید میشی؟ کسی که میخواد بره جای جدید رابطه های قدیمی براش مثل سنگایی تو راهن. الان معنی این حرفا چیه؟ آخه تو چی میخوای بگی؟ تو هم که هیچی و سر وقتش نمیگیری. ببین نسبت زویا با این خانواده به خاطر ازمیر بود دیگه. آره خب برای چی به جای این که عروس ازمیر باشه و بیاد تو این خونه الان که بیوه شده بیاد اینجا ها؟ یه چیزی رو بهم بگو. زویا چیزی در این مورد بهت گفته؟ اون هیچی بهم نگفته، ولی من با چشمای خودم دیدمش. آها، بگو ببینم چی با چشات دیدی؟ به منم بگو تا بدونم. وقتش که برسه تو هم میفهمی. نایلا خانم، به جز چشات انگار عقلت هم از دست رفته. सजना वे दिल नया लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नया सजदा वे रावो चकलो के तेरा